بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه طبق معمول به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا اینکه در برنامه‌های بعدی به اون سوالات بپردازیم. اولین سوالی که برنامه‌مون انشاءالله باش آغاز خواهیم کرد، برادری میپرسن که من به هر حال یک قصابی دارم یا گوشت فروشی دارم و روزانه چندین رزگاو و گوسفند اینها سر میبرم و گوشتشو میفروشم و معمولا میگه برای این کار من حیوانات زنده به صورت مجموعه میخرم و کار میکنم. آیا من زکات حیوانات برای من لازم هست و واجب هست که باید بپردازم؟ اگر در این امر مرا راهنمایی کنید ممنون میشم. خداوند شما را توفیق بده و موفق گردونه در کارهاتون. ببینید برادر من، شما دامدار نیستید که حالا زکات دام برای شما واجب و فرض باشه. شما در اصل میگیم یک پلور هستین، یک تاجر هستین. شما به هر حال حالا تاجر طبعا جنس اجناس مختلف به هر حال بعضی موقع دارن، بعضی یک صنف خاصی از اجناس دارن و شما هم از آن جمله افراد هستین که با یک صنف داره کار میکنه و تجارتی رو به راه انداخته و خداوند ان شاءالله درش برکت بندازه براتون. پس شما برادر من، اون چیزی که بر شما لازم هست و واجب هست زکات تجارت هست، نه زکات حیوان. زیرا که شما دامدار نیستید که بخواید حالا دامتون به هر حال اضافه بشه، گسترش بدین و شما حالا یک جای خاصی داشته باشین و طبق شروطی به هر حال که زکات برای دامداران میشه. نه، شما حالا طبعا برای اینکه بخواید راه به هر حال تجارتتون راه بندازید میبایستی حالا حیوانات رو به هر حال بخرین، جمله بخرین تا اینکه براتون ارزان‌تر در بیاد و شما اون علوفی میدین، به هر حال بهش میرسین و خرجش میکنین که به هر حال برسه. حالا اون چیزی که بر شما چنانچه عرض شد زکات تجارت هست و از زکات تجارت برای شما حساب میکنید از اون زمانی که شروع کردین، از اون تاریخی که شروع کردین تجارتتون رو، طبعا بر حسب ماهای قمری، ماهای عربی، از همون محرم و صفر و اینها را حساب میکنید. اون زمانی است که میبایست از این معامله شما یک سال بگذره، از این کار شما یک سال بگذره، یک سال قمری که بگیم حالا دیگه زمان اونه که شما زکاتش رو حساب کنید. حالا زکاتش چگونه حساب میشه براتون؟ این معلوم هست، مشخص هست، اینکه شما داراییتون، پولتون، نقدینگیتون حساب میکنید، همچنین طلبهایی که دارید طلبتون باز حساب میکنید و که مطمئن هستین بهتون میرسه. اینطور نیست که حالا شاید زمانی افرادی برداشتن و این دیگه نمیدونید کجا رفتن، راه بهشون نمیبرین و مایوس هستین. این دیگه حساب نمیکنید، مانعی نداره تا زمانی که این مبلغ بهتون برسه، در حسابتون واریز بشه، اون زمان میشه گفت که حالا باید زکاتش رو حساب کنید. پس اون و همچنین بعد از نقدینگی اون گوشتایی که دارین در سوپرمارکت گذاشتین، در محل گذاشتین، همچنین حساب میکنین در اون روز و حالا حیواناتی زنده‌ای که دارید باز زکاتشو، یعنی قیمتشو، قیمت همون روز طبعا حساب میکنید، با هم جمع میکنید. حالا 2.5% این رو چیه به عنوان زکات شما کنار میذارید و تقسیم میکنید بین مستحقین زکات. شما باز میتونید که در اصل اینه که شما پول بدین، نه گوش بدین. در اصل اینه که شما برای زکات پول بدین. شما اون چیزی که دارید، درست اینه که وسیله هست، گوشت که شما دارید میفروشید یک وسیله است که شما دست پیدا کنید به چی؟ به نقدینگی، به نقد، به پول
و میخواید هی برنامه دارید که چی پولتون سرمایه‌تون رو افزایش بدین، ارباح بیشتری بیارین به دست. شما پس اون چیزی باش کار میکنید در اصل اون هدفتون، مقصدتون زیاد شدنش همون مبلغ و همون پول هست، نقدینگی است. اینجاست که پس شما میبایستی زکات رو که زکات چیه؟ نقد بدین. شاید سوال براتون پیش بیاد که ما زکات مال اینجا که زکات رو بدیم باید گوشت، چون ما داریم با گوشت معامله میکنیم دیگه، آیا گوشت جایز هست یا نه؟ بگیم که در اصل اینه که شما چیکار کنید؟ پول رو نقد، گوشت رو نقد کنید و به صورت نقد به فقرا برسونید و به اونها بدین. و شما میتونید که البته در طول سال هم احیانا این کار بکنید. اگر زمان شما تجارتی دارید که اصل تجارتتون از حد نصاب میگذره، حد نصاب یک اصطلاحی است که مبلغ معین یا حد معینی است از اینکه شما اینقدر داشته باشین و بعد از اون اضافه بر اون حالا میگیم که شروط زکات پیدا کرده و زکاتش رو میبایستی بپردازین. در هر اموال زکاتی نصاب هست، یعنی یک حدی است که کمتر از اون حد شریعت شما رو عفو کرده، شما رو بخشیده، اینکه زکاتی براتون بهتون تعلق نمیگیره یا در ذمتتان نیست و از اون به بعد دیگه زکات حتما میبایستی چیکار بشه؟ پرداخت بشه. اون نصاب معمولاً قیمت همون 20 مثقال طلای خالص یا این که بگیم 85 گرم طلای خالص عیار 24. قیمت این وقت برسه هر مال تجارتی که شما داشته باشین الان نصابتون یعنی درست هست، صحیح هست، حد مطلوب که میبایستی زکات پرداخت بشه رسیدین دارین. حالا میبایستی چیه؟ حساب کنید. پس بعد از این مبلغ که شما حالا بهش دارین، شما میتونید زمانی که شروع کردین اگر این مبلغ هم داشته باشین زکات رو در هر زمانی به قصد، البته به نیت زکات به فقرا میخواید بدین. ببینید شما در طول سال که کار میکنید شاید حالا برخورد کنید با افرادهایی که مسکین هستن، بی‌نوا هستن، دچار مشکل شدن، اطلاع پیدا میکنید، میخواید خب یه مبلغی بهشون کمک کنید. خب میتونید این رو در دفترتون یادداشت کنید که چی از حساب زکاته. حالا به هر حال 1 میلیون تومان، 2 میلیون تومان، 5 میلیون تومان، هر مبلغی که تونستید بخواد بدین به قصد زکات، ولو این که سال ازش نگذشته باشه جایز هست و درست. میتونید به هر حال در دفترتون مقید کنید، بنویسید و بعد از سال حساب میکنید، میبینید که حالا از مبلغ زکات شما فکر کنید که مثلا 10 میلیونش رو پرداخت کردین. امسال زکات سالتون شده مثلا 50 میلیون تومان که بپردازین، حالا شما 10 میلیونش رو در طول سال پرداخت کردین و این درسته، زیرا که شما زمان پرداخت نیتش رو چیه؟ داشتین. وقتی نیت زکات داشتن از حساب به حساب میاد، ولو این که سال دوم ازش نگذشته باشه، ولو که هنوز یعنی سال اول کامل نشده باشه که سال دوم اومده باشه. در این صورت میگیم که چیه؟ درست هست و صحیح هست و جایز هست که شما این زکات رو از حساب زکات بیارید برای بعد از سال که میخواید حالا کل زکات رو بپردازین. شاید یک سوالی بازم حالا در این مبحث هستیم زکات، بگیم که حالا میشه زکات رو مقدما داد یا نه؟ حالا شاید سال چیز دیگه بود در ذهنم اومد، البته ببخشید این همون است که بگیم بله میشه زکات رو مقدما پرداخت کرد به شرطی که نصاب باشه. حالا سال دیگری تو ذهنم بود، البته حالا برمیگردیم اگر یادم اومد که بهش اشاره خواهیم کرد. سال بعدی ما اینه که برادری میپرسند، میگی که عادت به عمل بدی داشتم یا دارم و برای این که از این دست از این کار بکشم گفتم که درس خواندنم بر من حرام باشد اگر به این کار برگردم، که میگه متاسفانه بعد از مدتی بازم نتونستم و با دوستان بعد که نشستم و هر حال بازم این مسئله رو تکرار کردم. الان خیلی میگه عذاب وجدان دارم و نمیدونم چه کار کنم. آیا من درسم رو زیاد دوست دارم، آیا باید حتما درس نخونم یا اینکه درآمدی اگر از این درس دارم برام حرام هست؟ به هر حال سوالش مشخص هست، ظاهرش اینه که ایشون به هر حال
امیدوارم خداوند توفیقش بده به توبه و انشالله توبه نصوح باشه و دست تا زمانی که انسان بدون کار بدی رو داره انجام میده طبعا امید هست که به هر حال برسه براش اون ایام که برگرده و به حق رو بیاره و خداوند انشالله توفیقش بده و بتونه پایدار باشه در اون وعدش. میگه که به هر حال من چیزی رو بر خودم حرام کردوندم، حالا میگه درآمد اون کار که بر خودم حالا درآمد دارم از اون، مثلا درس خوندن، آیا این برام حرام میشه یا نه؟ ببینید برادران، خداوند هر چیزی که حلال کرده در ذات خودش حلال هست. من و تو نمیتونیم اون رو بدون تغییر و تحول اون رو به حرام مبدل کنیم و طبیعی است که اون چیزی که حلال هست با قسم خوردن و نذر کردن در ذات خودش حرام نخواهد شد و نمیشه. این من و توییم که برای اینکه حالا یک امور بگیم که داره خودش رو عادت میده، میخواد خودش رو تربیت کنه، به صحیح یه وسیله به کار میبره و اون همین سوگند هست که یا وعدی است که میده بین خودش و خدا تا اینکه رو نیاره به اون مسئله و به اون چیز. ببینید خداوند زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم اون چیزی که حلال بود زنان خودش برای خودش حرام گردوند، خداوند فرمود که یا ایها النبی لم تحرم ما احل الله لك، ای رسول خدا چرا اون چیزی که خداوند برات حلال گردونده شما بر خودت حرام میکنید؟ و این درست خطاب به نبی هست، در ذات خودش خطاب به امت هست که اون چیزی که حلال هست من و تو چرا برای خودمون چیه حرام کنیم؟ سعی کنیم به نحو دیگری خودمون رو عادت بدیم و خودمون رو وادار کنیم به این که به عمل خوب رو بیاریم، نه این که بخوایم به این روش و اینکه حلالی رو بر خود حرام بگردونیم بخوایم حالا خودمون و نفسمون رو در عادت بدیم و تربیت کنیم به کار درست و صحیح. و برای جبران این خطا طبعا خداوند عزوجل میفرماید قد فرض الله تحلة ایمانکم، قد فرض الله، خداوند برای اینکه شما از این سوگند در بیایید یک اموری رو براتون چیه قرار داده و بیان کرده. پس اون چیزی که شما الان فرمودید در اصل یک سوگند به حساب میاد، در اصل این در مجموعه سوگند قرار میگیره که شما مثل اینکه سوگند یاد کردین که به این عمل نزدیک نشین، شما سوگند یاد کردین که این کار رو انجام ندین. حالا اگر انسان نتونه ایستادگی کنه در مقابل وعد و که به خودش داده یا اون شرطی که کرده و اینها، اگر نتونه ایستادگی کنه و اون رو به هر حال باطل کنه وعد قول خودش، حالا چیکار میکنه؟ اینجاست که کفاره قسم براش چیه مترتب میشه و ایشون میبایستی به هر حال چیکار کنه؟ به کفاره قسم رو بیاره و کفاره قسم رو پرداخت کنه. نگفته نماند که اینو ما باید بدونیم که در قسم خوردن یک این هست که انسان هدف داشته باشه، هدف قسم خوردن داشته باشه. ظاهراً ما میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم برمیگردیم به مطلبی که بیان شده بود و آن اینکه طرف برای اینکه دست نزنه به یک امر بدی خلاف شرعی خودش رو به یک چیزی رو برای خودش حرام میکنه. گفتیم که این به منزله قسم هست که قسم یاد کرده که این کار رو نکنه، اون فعل مباح رو انجام مثلا نده یا اینکه به یک حرام نزدیک نشه، مرتکب خطا نشه. حالا این قسم یاد کرده و یا چیزی رو بر خودش حرام کرده که به منزله قسم هست، خدمتتون عرض شد. و این قسم باز شروط داره. ببینید قسم این که اول انسان هدف نیت قسم را داشته باشه. لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم، یعنی هر قسمی هم اون قسمی که شرط و شروط خاص خودش داشته باشه نیست. ببین خیلی من و شما عادت داریم به کارهای خیلی ساده و عادی رو برای اینکه فرد حالا مطمئن‌تر هم باشه یا اینکه بر حسب عادت یک لفظ قسمی رو
به هر حال همراهش میگیریم. والله من این کارو کردم، نه بالله من این کارو نکردم و این مسائل ها. خداوند به لطفش و کرمش و رحمتش برای امت این رو عفو کرده. لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم. اینجاست که پس اگر نیت نباشه ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان، اما اون چیزی که شما هدف رو داشتین، یعنی هدف به کار گرفتین در قسمتون، پس هدفی داشتین در اینجا، یعنی هدفتون قسم خوردن بوده که شما این کار رو نکنید به هدف قسم. پس اینجا چی میشه؟ اینجاست که فکفارته اطعام 10 مساکین میشه. اینجا میبایستی اگر شما نتونستین ایستادگی کنید در مقابل وعدی که دادین، حالا شما متحمل چیه؟ کفاره میشه. شرط اولش پس این هست که چیه؟ نیت قسم باشه. شرط دومش این که هر لفظی آخر نمیشه به قسم به حساب آورد، بلکه الفاظ خاصی است. یعنی قسم انسان یاد آور شدن به نام الله و صفات خداوند عزوجل، این میشه قسم. اما اینکه شما بگید که من این کار رو نمیکنم، بگید اگر این کار کردم این برای من حرام باشه، این برای من حلال باشه، یا این برای فلان باشه، این قسم به حساب نمیاد. البته مسئله ظهار فرق میکنه. کسی مادرش رو نه که حالا خانمش رو به شبیه کنه به مادرش در تحریم بودن، یعنی کسی میخواد حالا خانمش رو به هر حال ادب کنه، بگه معذرت میخوام البته از این کلمه، حالا میخواد اون رو بفهمونه که ایشون مجدانه دارن در این امر تصمیم گیری میکنن، کار میکنن، اون چیزی که میگه به هر حال از روی علم و آگاه و هدف هست. به هر حال میخواد اون رو در یک حدی برسونه که تا کاملا خانم ملتزم باشه. اون رو میگه اگر این کار کردید اصلا شما مثل مادرم هستید، شما مثل خواهرم هستید. این حکمش فرق میکنه. ما اینجا چاشش نمیکنیم. این ظهار هست که هرچند در ظاهر مسئله به این قضیه نزدیک است، اما این حساب میشه و کفاره خاصی خودش داره، کفاره حالا سنگینی هم داره که ما میذاریمش کنار. اما اون مباحات رو برای شما رو خودتون فرد میکنم. من این خونه رو نمیرم، یا من خونه فلان رو نمیرم، یا چیزی رو نمیخورم و از این قبیل چیزها. طبعا اگر همراه با لفظ قسم نباشد، لفظ قسم همون کلمه لفظ جلاله هست، الله یا صفاتش و اسماعش، به خداوند، به الله متعال و به رحمان و رحیم قسم یاد میکنم مثلا که این کارو نکنم، این کارو بکنم، این میشه قسم. اما اینکه شما بگید مجرد این که اگر من این کار کنم این بر من حرام شده باشه، خب این دیگه قسم نیست، مگر اینکه شما عزم و اراده قسم داشته باشین. یعنی پس علما و فقها بر این هستن که حتما ضمنی که نیت داشته فقط قسم هم یاد کرده و الفاظ قسم نام برده. حالا لازم نیست که این الفاظ قسم بر لغت عرب باشه، نه، اون چیزی که من و شما به نام الله رو میشناسیم و بهش اعتقاد داریم، اگر بگیم به هر حال این هم درست هست و قسم به حساب میاد. پس اگر به این شروط رو کامل باشه، حالا این قسم به هر حال افتاده و اگر علیهش، اگر ضد این قسم خود کار کنید، حتما میبایستی که چی کار کنید؟ کفاره رو بپردازید. هر کسی پس خلاف قسمش کار کنه، این کفاره داره که کفارته اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او تحریر رقبه. این شروطی است که هست که اول میبایستی 10 نفر رو غذا بدین و معتدل متوسط باشه، نه اعلی ترین غذایی که میخورید، بلکه یا اینکه حالا اونها لباس براشون تهیه میکنید برای این 10 نفر، و یا اینکه برده آزاد کنید و اگر نداشتید و اگر نتونستید این 3 نوع اختیار رو یکیشون اختیار کنید، اون زمان برمیگرده به اینکه حتما کفارش رو به 3 روزه شما به هر حال این واجب رو ادا کنید. و اینم طبعا روزه نیست که حالا هر کسی نتونست قسمش رو ادا کنه پس حتما روزه بگیره، نه، حتما میبایست اول قضا بده
و یا لباس براشون تهیه کنه. به هر حال اون چیزی که شما فرمودید، اون چیزی که برادرمون فرمودن، در ظاهر اینه که انشاءالله این حتی این قسم هم به حساب نمیاد، حال من باب احتیاط که زیاد ایشون طبعا اراده داشتن نمیخواستن این کارو بکنن، اما از اونجایی که الفاظ قسم را به کار نبردن، یک وعده بوده و یک به هر حال قول بوده به خودش و این نتونست عمل کنه و امیدوارم که چیزی براش مترتب نشه و امیدوارم که خداوند بهشون توفیق بده و بتونه به اصل و اصول دین برگرده و از هر گونه بدیها و خلاف شر انشالله محفوظ بمونه. برادری پرسیدن که ما چرا در تشهد میگیم که السلام علیک ایها النبی، یعنی ایشون رو مورد خطاب قرار میدیم در صورتی که ایشون در میان ما نیستند و این آیا این اعتقاد پیدا نمیشه که رسول زنده هستن و با ما هستن و این. ببینید برادر من، طبعا اهل سنت و جماعت بر این اعتقاد هستن و که رسول الله صلی الله علیه و سلم وفات یافتن و ایشون در قبر شریفشون طبعا چنانچه آثار اومده و دلالت داره احادیث، ایشون در اونجا طبعا به تسبیح و مشغول هستن. حیات انبیا هم به حیات برزخی است، حیات خاص هست براشون طبعا ایشون و طبعا ایشون بدن مبارکشون پوسیده نمیشه و هیچ نبی بدنشون به هر حال متلاشی نمیشه و سالم هستن در قبرشون به هر حال. اما ایشون در دنیا نقشی ندارن، حضور پیدا نمی کنند و مانند دیگر افراد بشر ایشون وفات یافتن صلوات الله و سلامه علیه. پس اینکه کسی اعتقاد داشته باشه رسول الله حاضر هست و میاد یا میبینه یا این مسائل، نه. اینجاست که در حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم تشویق میکنه من و شما رو به درود فرستادن و صلوات فرستادن به ایشون، میفرماید که صلوات امت بر من عرضه میشه، نفرمودن که من خودم به هر حال میشنوم یا من حضور دارم یا من میبینمتون، نه. یا اینکه فرمودن که روز جمعه من خودم یعنی درود امت من بر من عرضه میشه. ببینید پس ایشون نقشی ندارن در حیات دنیوی و بدون طبیعی است که اگر ایشون نقش داشتن و حضور پیدا میکردن این خیلی فتنه ها رو جلوشو میگرفتن و نمیگذاشتن که خیلی فتنه در بین امت به هر حال به وجود بیاد. اما رسول الله صلی الله علیه و سلم رخت بربستن و وفات کردن. این اعتقاد اهل سنت و جماعت هست. اما برمیگردیم به مسئله‌ای که فرمودین و اون این که السلام علیک ایها النبی و رحمت الله. ببینید بعضی از ادعیه یا مقالات شاید تعبدی باشه، معناش اینه که این شریعت به ما آموخته، پیامبر به ما یاد داده، ما اون چیزی که یاد گرفتیم و پیامبر به ما یاد داده عمل میکنیم. کسی حق نداره اینجا دیگه من درآوردی کنه. ابن مسعود رضی الله تعالی عنه میفرماید که علمنی رسول الله صلی الله علیه و سلم و کفی بین کفیه کما یعلمنی السوره من القرآن. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم تشهد رو به من یاد داد در صورتی که دستم رو گرفته بود بین دو دستش رو قرار داده بود صلوات الله و سلامه. این امانت طبعا صحابه کرام هست که رضوان الله تعالی علیهم مسائل رو اونچنان چه بوده نقل میکنند، حتی حالات رو نقل میکنند. ببینید رسول الله صلی الله علیه و سلم مثلا اشاره کرده یا رسول الله دستم رو گرفته و به این صورت در حال حتی برای یک نوع افتخارم که بوده. بله این میگن که رسول الله اینقدر بهش این مسئله اهمیت داده و این محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم به اصحابش میرسونه. پس میفرماید که من دستم تو دستانش بود و به من یاد میداد تشهد، همچنان که سوره از قرآن به ما یاد میداد. تعلیم امت به واسطه صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم تشهد. پس این تشهد یک عمل عبادی است. معنیش اینه که در هر جایی که تشهد باید خونده بشه، یعنی در نماز، ما حق نداریم به معنای تشهد کلمات دیگری رو به کار بگیریم، یعنی خودمون یک تشهد رو درست کنیم و بسازیم و بخوایم این تشهد رو در نماز بخونیم. نه خیر، این نماز میشه باطل. این نماز سخن غیر نبی درش هست، غیر پیامبر درش هست و سخن آدمیین درش هست، میشه نماز باطل. پس تشهد
همانند سوره قرآن که جایز نیست سوره فاتحه شما عوض کنید یا سوره از سوره قرآن غیر از اون چیز دیگه بخونید، همچنین در تشهد نمیتونید چیز دیگه رو بخونید. پس تشهد میشه یک نوع الفاظش عبادی هست، یعنی در همون مکان میبایستی همون الفاظی که رسول الله به ما یاد دادند، حالا با روایتایی که وجود اومده داشته، یعنی روایت مختلف هست، پس این رو میبایستی خواند. پس نمیشه یک قول دیگری رو آورد. در مورد حدیث حضرت ابن مسعود تعبیر میکنه، اجتهاد میکنه، میفرماید که ما در حیات خودش میگفتیم اشهد ان لا اله الا الله، السلام علیک ایها النبی، اما بعد از وفاتش میگفتیم که السلام علی الرسول مثلا. این اجتهاد ابن مسعود رضی الله عنه بوده. اینطور نبوده که رسول الله بهش یاد داده باشه که شما وقتی بعد از من اینو بگید. اگر اینطور می بود حتما نقل میشد و متواتر میشد، همانند تشهد که رسول الله صلی الله علیه و در حیات خودش اینطور به ما یاد دادن و فرمودن این چنون چیزی روایت نشده، از هیچ احدی ثابت نشده، فقط اجتهاد ابن مسعود بوده. پس کلمه السلام علیک ایها النبی و رحمت الله منظور من و شما اینجا دعاست برای رسول الله صلی الله علیه و از خداوند عزوجل، نه اینکه خطاب میکنیم به خود رسول الله صلی الله علیه و رسول الله متجسم میکنیم، متصور میکنیم در جلوی خودمون و بخوایم بگیم که السلام علیک ایها الرسول، السلام علیک ایها النبی. نه، پس خود این لفظ در اصل یک جنبه عبادی داره. شما دارید عبادت میکنید و دعا میکنید، خطاب فردی رو مخاطب قرار ندادین، رسول الله صلی الله علیه و رو خطاب نمی کنید که هدفتون خطاب به رسول الله صلی الله علیه و باشه. نه، پس اینجاست که این سوء تفاهم که فکر کنید که حالا افرادهایی تصور کنن رسول الله حضور دارن، در بین ما هستن یا در همون مکان میشنون، نه چنین چیزی نیست، بلکه من باب این که این لفظ عبادی هست و ما در منزله دعا کردن بر رسول الله صلی الله علیه و هستیم و بر اساس اون لفظی که از ایشون ثابت شده ما اون رو چیکار میکنیم؟ اون الفاظ رو به کار میگیریم و به کار میبریم، در عبادتمون میخونیم و ثوابش طبعا برامون ان شاء الله خواهد رسید و ثبت خواهد شد. پس اینطور نیست که حالا کسی فکر کنه این اعتقاد بر این است که رسول الله صلی الله علیه و تشریف دارند و حضور دارند در بین ما و چنین چیزی نیست و نبوده. سوال بعدی ما میفرمایند که سلام دارم خدمتتون، میخواهم تولد یک ساله پسرم رو جشن بگیرم، آیا ایرادی داره؟ شریعت که قبل از این به دستور داده بود که شما جشن بگیرید در ولادتشون. ببینید فرزند یک نعمتی هستند از جانب خداوند عزوجل. قبل از که به پاسخ این سوال بپردازیم اجازه میخوام میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو انشاءالله دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستید و برنامه رو با هم به هر حال دنبال میکنیم و به آخر میرسونیم. به هر حال سوال این بود که خواهری میخواستن تولد فرزندش رو جشن بگیره، حالا در سالش تولد یک سالش رو، آیا میفرمایند که درش ایرادی هست؟ عرض کنم که ببینید دین شریعت اسلام وقتی که بندگان رو تشویق میکنه که وقتی نعمتی براشون حادث بشه، پیدا بشه، نعمتی براشون پیش بیاد، اونها شاکر باشند و این نعمت، این سرور و این خوشحالی رو به هر حال به دیگران هم برسونند و این رو به یک منزله عبادت بهش نگاه کرده که درش اجر و ثواب و خیرات قرار داده. پس سنتی که ببینید هر وقت انسان فرزندی نصیبش بشه و نوزادی گیرش بیاد چیکار کنه؟ عقیقه بده. عقیقه همون شیرینی هست که شما فرمودید، همون جشن میلادی است که شما برپا میکنید و اهل و خویشاوندان و اقربا و دوستان رو به هر حال که کسی خودتون صلاح بدونید دعوت میکنید و بهشون غذا میدید. همون جشن عروسی است دیگه. حالا شما اینجا گوشت و به هر حال حالا
برنج و دیگر اون چیزی که هست بهشون میدید، این غذای کامل بهشون میدید. حالا بعدش هم دسری باشه، به هر حال چیزی باشه، هم نور علی نور هست، مانی نداره. این زمان است که یک چیزی شما نداشتین، خداوند بهتون داده. شما فاقد یک نعمت بودید، خداوند اون نعمت رو بهتون بخشیده. شما موفقیتی نداشتین، حصول پیدا کردین، بهش دست یافتین، موفق شدین. در قبال حدوث یک نعمت شما چیکار میکنید؟ شما شکر الهی رو به جا میارید که اون نعمت بهتون به هر حال بخشیده، عطا فرموده. حالا چنانچه عرض شد، شما چیکار میکنید؟ جشن میگیرید، دعوت میکنید، صدقه میکنید، خیرات میکنید، هر چیزی که باشه مناسب هست و خوب هست. حالا اینجاست که این نعمت که به شما خداوند عطا فرموده و شما درش دعوت دادین، آیا در زمان بعد در همون به هر حال ایام و روز و اینها که در چند روزی چنان هدیه به شما به هر حال بخشیده شده، آیا این باز هم تجدد پیدا میکنه این جشن و این عروسی و اینها یا این دعوت؟ بگیم که اینجا حالا بین علما خلاف هست. حقیقی دادن در مرحله اول، یعنی هر زمانی شما نعمتی بران پیش اومد، شما دعوت کنید، خیرات کنید، جشن بگیرید، خب این مشروع هست و درست هست و صحیح هست. بهش اتفاق دارن علما که این صحیح هست و حکم دیگری بجز این که مستحب هست و سنت هست دیگه نداره. حالا در حقیقت بعضی گفتن واجب هست، بعضی گفتن که چیه؟ واجب هست که توانایی داشته باشن. حالا اما وقتی این نعمت سال بعد همون ایام برات پیش بیاد، اما نعمت در حال تجدد پیدا نکرده، اینطور نبوده که فرزند دیگری گیرید بیاد، میخواد بگید که میلاد اون فرزند در اون ماه و روز در همچون روز یک سال قبلش که بوده، الان میخواد این نعمت رو چکار کنید؟ شما بازم شکرش رو به جا بیارید و عید میلاد بگیرید. این صحیح است یا نه؟ این خلاف است بین فقها و بین علما. بعضی از این جهت بهش نگاه کردن که یک امری است که امر عادی است، امری است که در دین به هر حال مسئله اعتقادی درش جا نمیگیره. اینطور نیست که فرد اعتقاد کنه که اگر امروز جشن نگیره فرزندش بیمار میشه، اگر جشن نگیره فرزندش مثلا موفقیت حاصل نمیکنه، اگر جشن میلاد براش نگیره فرزندش بزرگ نمیشه، عاقل نمیشه و به خیلی از خیرات دست پیدا نمیکنه. از این مسائل ها این اعتقاد نداره. اگر چنون اعتقادی پیدا کنه طبعا میشه حرام بلا شک. اما این چنون اعتقاد نیست، بلکه حالا یه جشن میگیرن، جمع میشن، نشست و برخاستی دارن، یه شیرینی چیزی هم میخورن و تمام و سلام، چیزی نمونده. و کسی هم نگفته که این امر حالا حتما نکار بکنید، اگر نکنید گناه هست یا اگر فلان باشه. پس این امری است که شریعت درش دخالت نداره، کاری بهش نداره، این جزء مباحات هست. بعضی از علما به این رأی هستن، پس گناهی درش نیست و میتونن این جشن رو بگیرن. لا سیما این که در این امر سبب میشه که یک جماعت و خویشاوندان جمعشون جمع باشه، دور هم بنشینن و حالا یه چیزی با هم بنوشن، کدورت ها از بین بره. این بازم این سبب این رو دونستن و گفتن که به هر حال اینم جزء فواید این عمل هست و این برای عید به حساب نمیاد براشون. پس و رسول الله صلی الله علیه و آله استناد کردن که رسول الله فرمود درباره روز دوشنبه فرمودن که ذاک یوم ولدت فیه، درباره روز دوشنبه و روز دوشنبه فرمودن که اون روزی است که من درش تولد شدم و اون روزی است که اون روز برام در همچون روزی، یعنی در روز دوشنبه چیه برام قرآن نازل شده. پس رسول الله صلی الله علیه و آله من باب تفکیر که دوشنبه روزی بوده که به هر حال ایشون تولد شدن و روزی بوده که روز مبارکی بوده شده و بر امت ایشون رسول الله چه کار میکردن؟ روزی میگرفتن. یعنی به هر حال یک یادآوری است برای اینکه این روز خوبی بوده که رسول الله درش تولد پیدا. اما البته نگفتن اونا در جواب این میگن اون گروهی که منع میکنن که این میلاد رسول الله صلی الله علیه و آله هست و رسول الله صلی الله علیه و آله بدون شک البته رسول الله نه تنها به خاطر میلادش اما و غیر از این رسول الله خودش مبارک بوده طبعا بدون شک، به اتفاق رأی که رسول الله صلی الله علیه و آله و به اجماع آراء که رسول الله طبعا مبارک است دیگه و پیامبر است و آخرین پیامبر و رحمت للعالمین هست دیگه. پس طبیعی است که اما فرزند من و شما که این روز داریم جشن میگیریم که حالا چه نصیب بشه، چه
براش نوشته شده باشه والله اعلم های حقا برای والدینش مبارک خواهد بود یا نه، برای دیگران، برای امت. و علی کل حال من و شما نمیتونیم بگیم. در حال این قولی رو قول جمع اول است، اما گروه دوم اون رو گفتن این یک بدعت هست و اصلا مشروع نیست یا جز مباحاتی نیست که ما بهش دامن نزنیم، بلکه ممنوع هست بنا به یک این که این عمل در شریعت صورت نپذیرفته. هیچگاه پیامبر و نه صحابه و نه بزرگان دین و علما و فقهای ما در جشنی در روز میلادی احدی رو جشن بگیرن. حتی در میلاد پیامبر باز چیه؟ درش ایشون رأی دادن که چنین چیزی ثابت نیست. نه رسول الله صلی الله علیه و آله جشن گرفته و نه صحابه در اون روز جشن گرفتن و محبوب ترین افراد در بین اصحاب پیامبر بوده براشون. بعد از رسول الله صلی الله علیه و آله هم چون کاری رو نکردن که بخوان حالا براش جشن بگیرن. پس جشن گرفتن اینجا به معنای این که ما داریم از دیگران تقلید میکنیم، یعنی به هر حال این فکری است که از جای دیگر دخیل بوده بین ما، پس سزاوار نیست که ما دنبال رو اونها باشیم. و اینجاست که به هر حال این رو رسول الله صلی الله علیه و آله نهی کردن که فرمودن لتتبعن سنن من کان قبلکم شبرا بشبر و ذراعا بذراع. شما پیروی میکنید از روش های غیر شما وجب به وجب، یعنی گام به گام اونها چی کار میکنید؟ راه میرید. اینجاست که نهی فرمودن. حتی فرمودن اگر اونها به هر حال به یک کاری دست بزنن که انسان اون رو عقلا نپذیره، باز شما اون کار رو میکنید. و حتی اگر در یک سوراخ به هر حال یک خزنده هم وارد بشن، شما هم چی بدونید که هدفشون رو بدونید دنبال میکنید کار اونها رو. یعنی اینجاست که رسول الله نهی فرمودن ما از اونها چیه؟ تبعیت کنیم. این بجز تبعیت چیزی دیگری نیست و به این منظور گفتن که چیه؟ فرمودن که این صحیح است. رسول الله صلی الله علیه و آله فرمود، باز در آوردن که رسول وقت رفتن تشریف بودن مدینه، انصار یک دعوتی داشتن، جشنی داشتن در یک روز خاصی. رسول الله فرمودن که این روز هر خداوند این عید رو مبدل کرده به دو عید بزرگ، عید اضحی و عید به هر حال فطر، که دیگه ما عید دیگه نداریم. به هر حال اینها دلایلی هستند که گفتن جایز نیست. علی کل حال حالا اگر افرادی انجام دادن و سعی نشه که به هر حال اختلاط باشه و زن و مرد و محرم و نامحرم با هم به هر حال بزنن و بنشینن و جوک و مسخره و این چیزا داشته باشن، اگر از این دوری کنیم و به هر حال عادت نشه که حتما این باشه یا اینکه افکار بدی بیاد اگر این کار نکنیم شاید این اثر داشته باشه و این مسائل ها مسائل جنبه اعتقادی پیدا نکنه، امیدوارم که بنا به رأی گروه اول این چندان اشکالی نداشته باشه. اما اگر ما پرهیز کنیم از اینکه شاید این بگیم دخیل بوده از افکار از جاهای دیگه و این رو درش تبعیت نکنیم، ان شاء الله درش اجر و ثواب هست به این اعتقاد. سوال بعدی ما یک سوال زیباست، اون که دوستان این بیان جلو بندازم نسبت به سوالات بعدی، این که آیا در نماز لازم است که مردان سر خودشون رو بپوشانند، یعنی اینکه با کلاه یا عمامه نماز بخونن، یا اینکه اگر به این صورت باشه ثوابشون بیشتر میشه؟ آیا این درست هست یا نه؟ خب میبینیم که در خیلی از جاها نماز رو با کلاه خوندن میگن که اجرش بیشتره، ثوابش بیشتره و مسائل دیگه. ببینید علما فرمودن که هیچ دلیل قاطعی و صحیحی و نص صریحی در این باره وجود نداره که ما و شما به هر حال راهنمایی کنه، تکلیف کنه که هنگام نماز خوندن حتما کلاه سرت باشه، حتما عمامه زده باشین، حتما سرت برهنه نباشه، به هر وسیله‌ای که میخواد باشه. هیچ دلیلی در این باره دلیل صحیح وجود نداره و صحیح نیست که ما کسانی رو ملزم کنیم. اما فقها رأی زیبایی دارن و اون این که فرمودن ببینید مسئله لباس برمیگرده به عرف و به اون راه و رسمی که در اون محل و منطقه وجود داره و اگر شعار اونجا یا زیبایی و زینت افراد با کلاه و عمامه و این هاست، فطبیعی است که در نماز این خصلت داشتن و این وصف داشتن اولاتر و افضلتره. وقتی که شما قرار شده در اداره برید و حتما با این فرم باشه،
حتما در مقابل خدا و در وقتی میخواد وارد اداره خداوندی بشین علی کل حال حتما میبایستی از بهترین ملابس اختیار کنید. خود و زینتکم عند کل مسجد میخواد باشه دیگه. اینجاست که اینجا افضلیت پیدا میکنه، اینجا فزونی پیدا میکنه بر اینکه شما یک حالتی به دست بیدین که اون رسم است و از اون بهتر میبایستی باشید. این اما اگر در یک جایی برعکس سرد رو اگر بپوشونید جز عیوب به حساب میاد و اگر کلاه داشته باشید خلاف رسم و عادت هست یا دیگران به توجه میکنند یا افراد یا مورد یعنی مضحک باشه براشون افراد، اینجا کسی حق نداره بگه شما از سنت پیامبر دارید به هر حال مسخره میکنید. نه خیر، بلکه این خلاف رسم شماست که مردم به شما چیره شدن و خیره شدن و دارن یعنی براشون تعجب آور هست. پس در اینجا بگیم که افضل اینه و بهتر اینه که انسان با همون لباسی که رسم هست نماز بخونه، بدون که سرش پوشیده باشه، بدون استعمال کلاه، بدون استعمال عمامه. اینجا افضل اینه و بهتر اینه. پس این عادت مردم هست و رسم اون محل هست که این رو معین میکنه که آیا این روش بهتر باشه یا اون روش بهتر باشه. اتفاقا مثال خیلی خوبی میزنه، ببینن که مثلا در منطقه در شرق خودمون عمامه گذاشتن یا کلاه گذاشتن شاید جز رسم و عادات باشه و اگر کسی نپوشیده باشه خود در زمان قدیم خصوصا به دید بد بهش نگاه میکردن، یا حدی که در بعضی از آراء به هر حال محدثین و فقها گفتن که این دیگه حتی قولش هم بهش اعتبار داده نمیشه اگر سرش بره نمی بود، جز به هر حال جز مروءت فرد به حساب نمی اومده. اما در غرب برعکسش هست، کسی اگر به هر حال کسی سرش پوشیده باشه عمه زده باشه اینها، این رو به عنوان یکم نه مرد متفکر یا مرد بگیم که حالا عقب زدگی بشه به هر حال بهش نسبت میدن و اینها. پس در اونجا در اون شرق در غرب حتما میبایستی با حالا کت و شلوار رو اینها باشه، اما در شرق ما نه میبایستی این باشه. پس این فرق میکنه نسبت به همون نقطه به هر حال مکان جغرافیایی که شما قرار دارین که ببینم راه و رسم مردم چی باشه. اون چیزی که رسم هست اون افضلیت پیدا میکنه و اینطور نیست که از حدیث اومده باشه بگیم که نماز با این وضع بهتر هست یا با این وضع بدتر. و اون چیزی که هست نص هست خود و زینتکم عند کل مسجد، اون که رسم است و راه و روش مردم هست، اون رو میبایستی اختیار کرد و نماز و عبادات رو به اون حالت بجا آورد. در حال این بود که به هر حال در این میشد صحبت کرد. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و تذکر داریم میگیریم و شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.